در برنامه امروز با چی هستیم؟ با یکی از برجسته‌ترین شخصیت‌های هزاره اخیر. من مبالغه نمی‌کنم. کافیست آثار دکتر عباس میلانی رو مطالعه کنید و متوجه بشید با یک شخصیت برجسته روبرو هستید که تمام تلاشش این بوده که نور بندازه بر زوایای تاریخ ما، تاریخ گذشته ما، و برخی از آثار او سیاسی، برخی ادبی است. آثار ادبی دکتر عباس میلانی هم به نظرم جز شاهکارهای معاصر ایران به شمار میان. از این بابت همه ما باید از او سپاسگزار باشیم. اجازه بدید که عرض ادب بکنم به دکتر میلانی، تشکر بکنم از سارا ایرانی عزیزم و همه دوستان و همکاران این برنامه. آقای دکتر میلانی عزیز، درود بر شما. من سلام به شما و به همه بینندگان عزیزتون در هر جای ایران وسیع آسمان آبی که هستن. آسمانشون همیشه آبی تر باد و خیلی متشکر از این لطفی که من میکنید. همیشه شما خیلی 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 بیشتر از استحقاق من به من لطف دارید. اخسیا هر بار آثار شما رو میخونم چی با آخرین اثر شما چه واقعا درخشان و دلنشینه و چقدر همه ما دوستداران سعدی، دوستداران ادب ایران، دوستدار فرهنگ ایران باید از شما سپاسگزار باشن که بالاخره حق یک مرد بزرگ و برجسته تاریخ بشریت رو آنگونه که بوده ادا کردید. ممنونیم از شما. یعنی سعدی هم میهنانم که اینقدر جامعه روشنفکری بهش بیلطفی کرده، کم مهری کرد. دو چه میدانی؟ تشیع پس از جمهوری اسلامی. گفتگویی با شما شروع کردیم، دم خوشبختانه داره تبدیل به گفتمان اساسی میشه و این لازمه. سراپا گوشی میخوام ببینم که تا اینجا که پیش آمدیم نظرتون چی؟ اگه تتمه سخنی مونده که بفرمایید، بعد پرسش هم با شما در میان میگذارم. بفرم. من فکر میکنم بخشی از صحبتی که تا به حال کردیم اینه که یک نتیجه بهجت اثر این 40 ساله تیشه به ریشه آخون زدن در سلطه بر جامعه ما، یعنی ادعای حکومت آخون به گمان من بالاخره تعیین تکلیف شد براش از لحاظ تاریخی، یعنی آغاز یک غیبت بهجت اثره. غیبت آخون در سیاست به گمان من خیلی بهجت اثره، ولی آغاز به نظر من یک حضور بهجت اثر هم هست. یعنی جمهوری اسلامی با سیاست های زنستیزی که با قوانین زنستیزی به رغم تمام تلاش هاش برای اینکه زنها رو خانه نشین بکنه، برای اینکه زنها رو مادر 14 فرزند بکنه، برای اینکه بهشون بقبولونه که بهترین کاری که میتونن بکنن تولید مثله، اصلیست که زنان ایران در نتیجه حرکتی که دوباره از دوران شاه شروع شد، حرکتی که با آغاز حق رأی اونها و رسمیت شناختن حق رأی اونها آغاز شد، حرکتی که به یک روایتی از نیمه قرن 19 آغاز شد، زمانی که قرة‌العین آمد، کشف حجاب کرد و خطبه خوند و در الهیات تشیع اون زمان و بعد در الهیات بهائیت و بابی، جنبش بابی سلطه پیدا کرد، آغاز دوران به گمان من برآمدن زنان هست به عنوان اعضای برابر جامعه. یعنی در پسا رژیم ما وارد دورانی خواهیم به گمان من حق طبیعی خودشون رو که تساوی با مردان هست، و اتفاقا سعدی در این زمینه خیلی ابیات به رغم سنت زن ستیزیش و به رغم بعضی از ابیات زن ستیزی که درش هست نظرات واقعا شگفت انگیز مترقی داره، به نظر من اون یه دوران تاریخی جدید خواهد بود. در همه عرصه ها زنان یک نقش تازه‌ای خواهند داشت، حتی به گمان من در خود تشیع. یعنی یک نسل جدیدی وارد شده که میگه ما این روایت مرد سالاره شما از سالاران شما از تشیع رو نمیپذیریم، ما یه روایت دیگری میخواییم بگیم. این از خانم فائزه هاشمی مثلا به نظر من یکی از افرادی است که داره سعی میکنه بگه من میتونم مسلمون باقی بمونم و متشیع باقی بمونم، ولی
خزعبلات رایج رو در مورد بردم، خزعبلات باهایی ها رو نمیپذیرم، همبند باهاییم به اندازه همبند مسلمونم و مارکسیست برام همبند هستن. از اون بگیرید تا نویسندگانی که به هیچ وجه، نویسندگان زن، صاحب صنایع زن، فیلمبرداران زن، بازیگران زن، ناشران زن، فعالان جنبش زن در عرصه های مختلف، شگفت انگیزه به گمان من نقشی که زنان دارن بازی میکنن و این حرکت سعودی که بهجت اثری که در آینده به گمان من خواهد بود. آیه دوست میلانی عزیز، بسیاری از انقلابات در طول تاریخ، حالا از انقلاب کبیر فرانسه بگیرید، انقلاب خود ایالات متحده آمریکا بگیرید، انقلاب روسیه بگیر، انقلاب اکتبر، انقلاب در کوبا حتی، یا بسیاری از کشورهای دیگر، اینا یه دوران سباوت، شیرخارگی و اینها رو پشت سر گذاشتن، از اون شر و شور افتادن، راه رفتن، آموختند، تجربه کسب کردن، رشد کردن، نبوغ کردن، بزرگ شدن، از اون شرارت افتادن، از اون شر و شور سعی کردن که خودشون رو تلطیف بکنن، آرام بکنن، ملایم بکنن. چی در روحانیت که قرار نیست از توی جهباره بیرون بیاد، چرا روز به روز بچگیش بیشتر میشه با اینکه انقلاب داره پیرتر میشه، رهبران انقلاب هم دارن سال خورده تر میشن، چی ویژگی اینا دارن، در ذات اینها چه میگذره، چه خبره؟ چرا ما مثل بقیه قوم و قبیله هایی نیستیم که انقلاب کردن اما به تدریج آرام شدن، از شر و شور افتادن؟ چرا فکر میکنی؟ اگر نیفتادن گردونه تاریخ انداختشون دیگه، یعنی کسانی که اون آرامش رو پیدا نکردن و نفهمیدن که برای ادامه جامعه، ادامه حکومت خودشون شعار فقط کافی نیست، اونها از عرصه تاریخ بیرون رونده شدن و در واقع به زبالدان تاریخ افتادن. من فکر کنم در ایران دو مسئله است. یکی این که اون حق به جانبی شگفت‌انگیزی است که روحانیت داره در مورد خودش، یعنی اینهایی که واقعا باور میکنن که نماینده خدا در زمین هستن، نماینده پیغمبر هستن، رسماً حقی طلب میکنن از کل جامعه، 10% درآمد جامعه رو میگن به ما بدید چون ما از شجره پیغمبر هستیم. خیلی حرف شگفت انگیزیه. بعد از 1400 سال، بعد از 1400 سال شما بگید که چون من فامیل اون که بدید، من تعیین میکنم که چجوری خرج بشه، بعدم اومدن گفتن نه خیر 10% نه، کل جامعه رو باید ما بدید. الان آقای خامنه‌ای یه جوری رفتار میکنه که ایران کلش ملک تلق پدریشه، وقتی میخوان از صندوق به اصطلاح ارزی برداشت بکنن، از صندوق ارزی بیت المال مملکت رسما میگن اجازه از آقای خامنه‌ای بگیم. آقای خامنه‌ای کی که اجازه بده؟ این مال بیت الماله. یک بچش اینه، این ادعای حق به جانبیه به گمان من شگفت انگیزی که دارن، و اگر این حق با بگذارن خب اساس حکومتشون از بین میره. عامل دوم عامل شخصی فردی آقای خامنه ایست، یعنی حسادت های او، قدرت طلبی های او، انحصار طلبی های او، تمام تلاش 30 چند ساله برای گسترش مقام ولایت که در قانون اساسی حتی در شکل اولش و قطعا در شکل دومش یک نهاد استبدادی بود، قدرت رو از مردم ایران میگرفت و به ولایت فقیه میداد، ولی آقای خامنه‌ای به این هم کفایت نکرده، هر روز این گسترش این دفتر رو بیشتر کرده، بیت رو بیشتر کرده، دفتری که در زمان آقای خمینی 40 تا 60 تا میگن کارمنداش، الان میگن 12,000 تا کارمند داره، در همه مسائل دخالت میکنه به جز البته کرونا. به کرونا که میرسه میگه متخصصین رو حل بکنن. شما که در همه این مسائل دخالت میکنی، چطور در مورد کرونا فقط شعارهای تو خالی میدی و دعوت به صحیفه سجادیه و نماز جعفر تیار میکنی؟ ولی این بساط، این تنگ نظری که آقای خامنه‌ای بگمان من داره، یعنی
فقط در حفظ منافع خودشه، حتی در فکر حفظ رژیم اسلامی هم نیست، یعنی منافع شخصی دستگاه خودش و احتمالاً خانواده خودش و منتقل کردن این شاید به آقا مشتبه، تنها ملاکش همینه، حاضر همه ایران رو بده، حاضر خود جمهوری رژیم جمهوری اسلامی رو بده و از این شعارهای توخالی نمیدونم اقتصاد مقاومتی و اقتصاد جهادی و تمام نصف بدبختی مملکت به خاطر همین شعارهاست و شکستگی اقتصاد ایران به خاطر همین شعارهاست. شما ببینید، میگم من غافل از این نباید بود، ایران 1979 که به شما تحویل دادن ایرانی بود که با کره مقابله میکرد، از لحاظ اقتصادی، از لحاظ تجاری، از لحاظ علمی، از لحاظ صنعتی. ببینید کره با کرونا چی کار کرد، ببینید کره الان صادرکننده تکنولوژی مبارزه با کرونا است، شما در چه وضعه. این نتیجه همین پای فشاری اینها بر شعارهای توخالی، بر حق به جان روحانیت و بعد این تنگ نظری و انحصار طلبی و قدرت دوستی شگفت‌انگیز شخص آقای خامنه‌ای. آقای دوشو میلانی عزیز، بریم به اصلاح طلب. اینا این که دارن سعی میکرده که لباس های چرک بیرون بیار اونها رو اتو کنه و نتیجه هم نرسیده، یعنی هیچ کاری نتونسته انجام بده. روز به روز هم جناهای حکومتی متحجرتر شدن، منجمدتر شدن و این تحجر داره روز به روز منقبستر میشه. نگاه کنید الان به حضور مثلا مداحان، حضور جناهای تندو به نام اصولگرا، اینایی که میرن و سعی میکنن در امامزاده ها رو بشکنن، اونها لیست بزنن، یا طب اسلامی که امروز شیوعش بیش از هر زمان دیگری است و این تمسخر کردن علم و دانش و به ویژه علم پزشکی دیگه تقریبا یه امر رایج شده. صدا و سیما در خدمت این گروه و این جناحه. چرا در همه ادیان و در تمام مذاهب اصلاح طلب ها بالاخره موفق شدن در یک جای از این تنگه عبور بکنن و بعد افکار اندیشه های خودشون رو پیاده بکنن، مریدانی پیدا بکنن؟ اصلاح طلب های ما که با اینکه شماری از اونها در خارج از کشور به سر میبرند و از آزادی عملا برخوردارن، هر روز نتونستن یه ارتش کوچک برای خودشون تشکیل بدن. یعنی معلوم میشه کسی به حرف اونها گوش نمیکنه. اینها حرفهایی میزنن ظاهرا در خلا برای خودشون، نتوانستن با همه آثاری که در این قلم رو نگاشتند و تألیف کردند و خب در میان روشنفکران هم از اعتباری برخوردار شد، روشنفکران شبیه خودش، ولی در عوام به هیچ وجه نفوذی نداشته. یعنی عوام علل اصول، یه در ایران شناسی میخوندم چند سال پیش، فکر میکنم از قول آقای شادمان فکر میکنم که در ایران شناسی آمده بود که کسانی که میرفتن در رشته الهی شناسی درس میخوندن یا در اسلام شناسی در دانشگاه دکتر میگرفتن، اینا مورد اقبال مردم قرار نمیگرفتن. مردم اینا اصلا قبول نداشتن، آخوند دست خونده رو دوست نداشتن، آخوندی رو دوست داشتن که از ده اومده باشه چیزی هم سرش نباشه، بیشتر پشت سر او راه میفتن. در نتیجه بسیاری از کسانی که فارغ التحصیل دانشگاه بودن، دانشگاه معقول منقول، اینا کارمنده اداره ثبت احوال می شدن، چون در محیط های مذهبی جایی برای اینها نبود، عوام و ناس توجهی به اونها نداشتن. چرا در تشیع اصلاح طلبی جواب نمیده ولی در مسیحیت جواب داده، در یهودیت جواب داده، در بسیاری از ادیان جواب داده؟ من فکر میکنم در دراز مدت در تشیع هم قاعدتا جواب خواهد داد، ولی نه اصلاح طلبی در اون مفهوم که امروز مراد ماست. ما مفهوم اصلاح طلبی امروز به گمانم اونچنان که شاید شما هم استفاده میکنید به این پدیده سیاسی گفته میشه که یه جریان هایی از مثلا آقای خاتمی و بقیه اینها تشکیل میشه. دلیلی که اونا ناکام موندن به گمان من و احتمال اینکه هر روز ناکامیشون بیشتر بشه به نظر من خیلی زیاده، اینی که
تلاش در کار غیر ممکن کردم. رژیم ولایت فقیه رو نمیشه اصلاح کرد. مردم به تجربه دریافتن که هر سعیی که شما میکنید برای اصلاح این قضیه، اون دستگاه حاکم میشه، از شما استفاده میکنه. به محض اینکه انتخاباتش رو برگزار کرد، پدر هر کسی که رأی داد به آقای خاتمی یا به هر کس دیگه در میاره. ولی اصلاح طلبی در تشیع اونچنان که مثلا در مسیحیت پیدا شد و اینکه بگن مذهب عرصه خصوصیه، اون در اروپا یه پروسه مثلا 100 ساله طول کشید تا اینجا افتاد. در ایران هم الان 100 سالی 150 سالی این جریان داره ادامه پیدا میکنه. ولی ما چون در زندگی خودمون هنوز این رو ندیدیم، فکر میکنیم نمیشه. من فکر میکنم آینده تشیع در ایران دقیقا یک آینده، اگر آینده داشته باشه که به گمان من داره، و اون فقط در عرصه خصوصی است. یعنی کسانی است که بیان، مرد و زن، نه فقط مردان، مرد و زنی که بیان با شناخت دقیق متون یه قرائت متفاوت بدن، نه که مثل شریعتی بیان هر چی دل تنگش میخواد بگه. به عنوان شریعتی اصلاح، در واقع اسلام رو، اصلاح تشیع رو گرفت و تبدیلش کرد به یک غول استبدادی، یک فکر استبدادی، یک فکر شبه توتالیتر. به قول خودش ایدئولوژی تمام. به محض اینکه شما میگید یک فکری، هر فکری به عنوان ایدئولوژی تمامه، سنگ بنای یک نوع توتالیتریسم رو برپا کردید. به قول کامو حقیقت رو، هر حقیقت رو ادعا بکنید، آغاز یک نوع استبداد خطرناکه. ولی مسیر به گمان من داره در اون جهت حرکت میکنه که اگر آینده ای هست، اون آینده اینه که این یه عرصه خصوصیه. شما دیگه نمیتونید داشته باشید، شما دیگه نمیتونید تعیین تکلیف بکنید که مثل مثلا آقای خامنه ای که یک کسی اگر باهائیه نجسته، یک کسی اگر میخواد مسلمون بشه، مسیحی بشه، کافره، میندازیمش زندان، زورون برسه میکشیمش. دوران این قضیه به سر اومده و از لحاظ تاریخی این اصلاح، این اصلاح طلبی، نه اصلاح طلبی که میخواد رژیم سیاسی ایران رو در چارچوب ولایت فقیه اصلاح بکنه. خیلی ها تصور میکردن که اگر مثلا به خاتمی رأی بدن، خاتمی شاید بتونه در مقابل این استبداد وایسه. من خودم به خاتمی رأی ندادم، به هیچ کسی رأی ندادم، ولی فکر میکردم، به اشتباه فکر میکردم که ممکنه خاتمی بتونه جلوی این دستگاه وایسه. دیدم نشد. رفسنجانی که رکن رکین این رژیم نظامه، به اندازه حداقل به اندازه و قطعاً به گمان من بیش از هر کس دیگری در بناگذاری این نظام مؤثر بوده، او نتونست اصلاح طلبی در چارچوب این رژیم رو پیش ببره. این رژیم اصلاح پذیر نیست و همین خاطر اصلاح طلبی در مفهوم سیاسی به گمان من مرده. و هر روز این آقایون سعی میکنند، مثلا هر بسیاری از این اعلامیه هایی که آقای خاتمی در این چند ماه اخیر داده، بسیاری از سکوت‌های واقعا عجیبی که در خیلی از مسائل کرده، بعد از کشدارها کرده، بعد از زدن‌های دروغ‌های اینها زده، اعلامیه صادر کرده، اینها هر روز اعتبار اون نوع اصلاح طلبی، یعنی اصلاح طلبی سیاسی برای اینکه بگن مثلا رژیم درسته، خبر بعد به آقا میدن، آقا خوبه، سیاستاش خوبه، خودش خوبه، ولی این دور آقا و دور بریاش مسئله شون، مسئله ما اون نیست. اون نهاده که مسئله است، اون مفهومی که مسئله است، اون مفهومی که میگه مردم ایران صغیرن و زنا ارزششون نصف مرداست، اون گیر کاره و مردم دارن از اون برمیگذرن و بر شروع کردن برگذشتن. میدونید تحولات تاریخی طول میکشه،
تحولات تاریخی گاهی 100 سال 200 سال طول میکشه. ماها که زندگیامون همه در نتیجه این رژیم داغون شده، مصیبت زده شدیم، مملکتمون از دست دادیم، عزیزانمون رو در ایران از دست دادیم، کارمون از دست دادیم، عزیزمون بنگی شده، اون یکی افسرده شده، اون یکی مهاجر شده، انتظار داریم تحول تاریخی در زمان بیولوژیک ما صورت بگیره. ولی تحول تاریخی در زمان تاریخی صورت میگیره، به ما هم خیلی توجهی نداره. اون تحول تاریخی به گمان من دوران پسا رژیمش دورانی است که تشیع اگر باقی بمونه، اون تشیع اصلاح شده است که میگه در عرصه خصوصی من یه معنویاتی به تو نوید میدم، در عرصه عمومی هم دخالت نمیکنم. اون چیکار استنباط کردم از سخن شما دکتر میلانی عزیز اینه که بنابراین در آینده تشیع از نهادهای دولتی، از کف خیابان، از توی مراکز قدرت، از دژ قدرت جمع میشه، میره در قلب افراد. دیگه قرار نیست به کسی تعدی بکنه یا به کسی زورگویی کنه یا کسی رو وادار بکنه که این اعتقاد و این باور رو بپذیره. اینجوری میشه دیگه نیست؟ بگو محمد. ببینید من میخوندم در نوشته های خود آقای خامنه ای، ببینید کسی که آقای خامنه ای رو سیاسی میکنه به قول خودش آقای خمینی نیست. کسی که خامنه ای رو سیاسی میکنه نواب صفویه و توصیف میکنه، این چون کف خیابون رو گفتید من این یادم اومد، توصیف میکنه خود آقای خامنه ای که چجوری شیفته این مرد شد. یه مرد چپه سواددار تروریستی، قاتل کسروی، میگه این اومد مشهد با یه سری اوباش هم دورش، گلتشنه با چون آقا، و داشت از میرفت به طرف مسجد برای سخنرانی. حال آقای خامنه‌ای سخنرانی دیروزش رو شنیده، شیفته شده، اومده سخنرانی روز بعدش هم بشنه. و این مرد میاد، یا این مردک میاد با این قلتشنه دوروبرش، میبینه یه دیگه اونجا بایستادن مثلا برای تماشا، بعضیشون کراوات زدن، میره خیر یارو رو میگیره تو خیابون. تو خیابون، یعنی وقاحت و جسارت این رو تصور بکنید. خیابون رو همونطور که میگید، کف خیابون رو محل جسارت خودش و وقاحت خودش و زورگوی خودش میدونه. به رضا شاه ایراد میگیره که چرا تو لباس مردم رو عوض میکنی؟ اون وقت خودش میاد خیر یارو رو میگیره، میگه این نشانه صلیبیون چیه دو بستی؟ بعد که به تو چه مربوطه؟ میخواد هر جوری دلش میخواد لباس بپوشه. اون تشیعی که به خودش حق میده تو خیابون بره به زن حمله بکنه، اسید بپاشه، چادر به زور سرش بکنه، بهش بگه چجوری لباس بپوش، بهش بگه با کی میتونی بری بیرون، با کی میتونی حرف بزنی، اون به گمان من در راه زباله تاریخه. ولی اون تشیعی که میگه من باید کاری ندارم، اگر خواستی معنویتی باشه، معنویت خصوصی، اگر خواستی باور داشته باشی به جهان بعد از مرگت، اگر خواستی حتی سلوک زندگی تو با توزیع المسائل انجام بدی، برو انجام بده، بذار توزیع المسائل و جلوت هر کاری که میخواستی بکنی از ایشون اول اجازه بگی. فلان غذا رو بخورم، بخور. خاویار بخورم، تا 40 سال پیش نباید میخوردی، حالا درش بیولوژی جدید پیدا شده میتونی بخوری، میخواد انجام بده بخوره، ولی نمیتونی اونو به ما تحمیل بکنی. اون دوران به گمان من از لحاظ تاریخی به سر اومده، ولی پایانش و آغاز دوره بعدش به هر حال به نظر من طول میکشه دیگه. ولی من تردید ندارم که این تموم شد، این بازی تموم شد. دوچه میلانی عزیز، به عنوان تاریخ نگار بفرمایید این بار معمولا باید چندین قرن بگذره که تا آدم بتونه یک پدیده تاریخی رو، یک سلسله رو، یک خاندان رو، زندگیشون، کارنامهشون رو ارزیابی و بررسی بکنه، در درباره اونها قضاوت بکنه. حتی هنوز هم به طور کامل نمیشه درباره دوره صفوی قضاوت کرد، هنوز پاره از مسائل برای ما مجهولند.
اما در مورد جمهوری اسلامی مردم خیلی زود به قضاوت رسیدن، یعنی انقدر بدکارگی ها، زشتی ها، پلشتی ها، دزدی ها، سرقت ها. همین روز گذشته خانم اورتگاس سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، فکر کنید سخنگوی یک دستگاه دیپلماسی در بیرون از ایران، قضاوتش درباره رهبران جمهوری اسلامی در دو واژه خلاصه میشه: دزدی و دروغ. آدم شرمنده میشه دیگه، شرمنده میشه که این رو از زبان یک شخصیت خارجی بشنوه. دروغ و دزدی، دزدی هم جزش داریم دیگه. مثلا حتی در مورد مغول هم همیشه میشه با صراحت تمام قضاوت کرد، در دوره که بالاخره دوره طولانی که بالای 190 سال بر این مناطق در این دنیا حکومت میکرده، از جمله در ایران و مملکت ما. به من بفرمایید به عنوان تاریخ نگار، چرا این همه زود ما موفق شدیم که جمهوری اسلامی رو در جمع، یعنی اکثریت مردم، اکثریت قریب به اتفاق، قضاوت کنیم؟ ببینید، برای اینکه در زندگی روزمره مردم نتیجاش معلومه، یعنی مردم به تجربه شخصی خودشون میفهمن که این رژیم کفایت اداره رو نداره، میفهمن که زن ستیزه، میفهمن که تکثر اندیشه رو بر نمیتابه، میفهمن که مردم رو صغیر میدونه. و 40 سال در این زمینه به یک روایتی حتی زودتر از این مردم به این نتیجه رسیدن. ببینید، تجربه تاریخی مشابهش رو من فکر میکنم اگه بخوایم یاد بیاریم، شاید تجربه ساوانارولا که در ایتالیا بود و یک کشیشی بود گوشه‌نشین، در یک دیر زندگی میکرد، میگفت از دنیا و مافیاها رها شده، و وقتی که در فلورانس، وقتی که بحران میشه، مردم میرن اینو میارن میگن تو بیا بر ما حکومت کن، معنویت تو شاید ما رو نجات بده. وقتی که میاد، یکی از اولین دستورایی که میده اینه که کافه ها رو ببندید، شراب رو منع میکنه. در ایتالیا فکر کنم 3 سال طول میکشه تا مردم به صلیب میکشنش و میسوزوننش، میفهمن که اون راه حلشون نیست. الان ما 500 سال هنوز مورخین در مورد اون دوران و اینکه چرا مردم فریب یک چنین کشیشی خوردن، این از کجا آمد، ریاش چقدر بود، زهدش چقدر بود، قضاوت داریم میکنیم، میخونیم، مطالعه میکنیم، اسناد جدید در میان. کار تاریخ همین، همونطور که گفتی، دائم ما تجدید نظر میکنیم. حتی در مورد مغولا، شما برید الان در مغولستان، چنگیز به عنوان قهرمان ملی شناخته میشه. من رفتم دیدم تیمور در ازبکستان یه قهرمان ملی است، همه جا چیزش رو اومده یه چهارم بشریت رو از دم تیغ گذرونده، اونا میگن که برای ما این قهرمانه. یعنی این بازاندیشی ها در سطح ملی فردی وجود داره، ولی قضاوت مردم در مورد کفایت این رژیم آشکاره. هر روز هم اسناد جدیدی در میاد که ابعاد این فاجعه رو بیشتر روشن میکنه. من دیروز یه 4 ساعتی نشستم این مصاحبه آقای کنگرلو رو شنیدم، مصاحبه آقای کنگرلو که عامل اصلی این به اصطلاح مذاکرات سری اینها با آمریکا بود. خب میدید، ابعاد ما کل ماجرا رو میدونستیم که اینا چیکار کردن و چقدر ریا کردن و، ولی الان میبینید که همشون تو این ماجرا بودن، از خود خمینی بگیرید تا سید احمد، تا خامنه‌ای، تا رفسنجانی، تا موسوی تبریزی، تا موسوی، و این ما روشن میشه. ولی این قضاوت کلی در مورد این رژیم و بی‌کفایتیش به گمان من نتیجه زندگی روزمره مردمه، و اینکه یه اقتصاد عظیم پویایی رو به اینا تحویل دادن. مثلا شما در مورد انقلاب ها صحبت میکنید، من هیچ انقلابی نمیشناسم، هیچ، که این رو نگاه بکنید، روسیه رو نگاه بکنید، فرانسه رو نگاه بکنید، همه اینها مملکت ایران شده بود، جنگ داخلی بود، اقتصاد اصلا پاشیده بود،
اینا یه اقتصاد در هم منسجمی رو در حال یه شکوفایی عظیم بهشون تحویل دادن. بعدم یه تریلیون دلار هم در نتیجه بالا رفتن قیمت نفت پول بهشون دادن. ببینید چیکار کردن با اقتصاد ایران، ببینید چه بلایی بر سر اقتصاد ایران آوردن. میگم دوباره مقایسهش با کره همیشه برای من آموزنده و تلخه. یاد آقای خیامی میفتم که باشون مصاحبه میکردم و واقعا یادش به خیر فوت شده بود، باشون مصاحبه میکردم گریه میکرد، یعنی واقعا بدون اغراق اشک تو چشاش بود. گفت ما در با کره رقابت میکردیم صنعت ماشینمون، ببین اینا چه کردن با صنعت با ایران ناسیونال ما. همون در سطح وسیع انجام شده. بگو راجع بینانی چنگلو و ارتباط با آمریکایی ها چی بوده، قضیه از چه قرار بفرمایید؟ حالا به یک روایتی یا به قول معروف ایشون جعبه سیاه این ماجرا بوده دیگه، یعنی کسی بوده که فعال اصلی این ماجرا بوده، رابطه اصلی این ماجرا بوده، در تا وقتی که سپاه به قول خودش دورش میزنه و قدرت رو در دست میگیره در این مذاکرات و تشکیل دهنده این جلسات بوده. و چندی پیش تاریخ دقیقش به نظر در چه سالی؟ دو سال پیش. در چه سالی آقای دکتر؟ این در واقع تمام اون ماجرای ایران که معروف به ایران کانترا میشه، یعنی ماجرایی که به معاونت اسرائیل و موافقت آمریکا مقداری اسلحه به ایران میفروشه و در دوران جنگ و از طریق اون ماجرای ایران کانترا صورت میگیره آمریکایی‌ها و اون هیئت مکفارلین و آلیور نورتی که به ایران میرن 1985 فکر میکنم 84 تاریخ دقیقش الان یادم نیست. بله. این در اون ماجرا گرداننده بوده و سالها سکوت کرده بوده، بعد سرطان ریه میگیره، به یک روایتی فرزندش رو در یک حادثه از دست میده، افسرده میشه، تصمیم میگیره بخشی از واقعیت‌ها رو بگه. تو همین جام نمیگه همه واقعیت‌ها رو، میگم که نمیگم. و در یک مصاحبه شرکت میکنه با آقای حسین دهباشی که یه سایتی هست در آپارات که ظاهرا وابسته به سپاه هست، مثل هر چیز دیگری در تلویزیون و سینما و موسیقی ایران همه الان سپاه میگردونه، این هم ظاهرا اونا میگردونن. ولی مصاحبه های من چند مصاحبه که دیدم، مصاحبه خیلی جالبیه، خیلی آدم نشسته با این شخص بسیار مطلع. یه مصاحبه 4 ساعته که شاید مصاحبه 8 ساعته است، چون واضح هم هست که توی این مصاحبه بعضی چیزها رو زدم، مثلا جملاتی هست که معلومه وسط جمله است، ولی خیلی حرفای جالبی داره در مورد اینکه چجوری اینا مناسبات رو شروع کردن، چقدر اسلحه خریدن. به صراحت میگه، خیلی جالبه، به صراحت میگه که اگر کمک اسلحه های آمریکایی نبود مهمترین پیروزی های ایران در جنگ ایران و عراق میسر نمیشد و تعداد موشکایی که از ما میخرن همه رو با جزئیات میگه. نقش روحانی رو در این ماجرا میگه، من جزئیات اون رو هنوز واقعا نمیشه دقیق دونست چون اینا همش پسر پنهون کار میکردن، ولی اینکه همه اینها از آقای خمینی رفسنجانی موسوی نخست وزیر وقت درگیر این ماجرا بودن، نظراتشون یک دست نبود، ولی همه درگیر بودن، همه میدونستن که اینا اومدن در ایران، همه میدونستن که به معاونت اسرائیل دارن از آمریکا اسلحه میخرن و ابعاد این ماجرا به نظر من و جزئیاتی که میگه خیلی خیلی جالبه. و اینکه چجور بعد سپاه درست در همون زمان به رغم تمام شعارهای تندی که میدن، تنها دعواشون با این بوده که خودشون میخواستن طرف مذاکره با آمریکا باشن، نمیخواستن از طریق این و وارد مذاکره میشن و کنترل مذاکرات رو در دست میگیرن. خلاصه یک به نظر من باب تازه‌ای در شناخت این مسائل وجود داره. البته در بعضی مسائل هم برای من شگفت انگیز بود که این آدمی که
این همه تو این ماجرا بوده، مثلا اون روزنامه‌نگار در مورد تاور ریپورت ازش میپرسه، به نظر نمیاد که تاور ریپورت اصلا میدونست چیه. یعنی مهمترین مطالعه‌ای که آمریکایی‌ها کردن گزارش تاور دیگه، تمام جزئیات رو رفتن در آوردن از منظر خود آمریکایی‌ها. ایرانی‌ها تقریبا هیچی تا به حال در این زمینه به غیر از بعضی جاهایی که تو خاطرات رفسنجانی هست، بعضی مصاحبه‌هایی که کردن، ما اونور قضیه رو دقیق نمی‌دونستیم تا اینکه این صحبت کرده، این جعبه سیاه باز شده. و من از یکی دو منبع خیلی موثق شنیدم که یکی دو نوار دیگر هم ایشون پر کرده که در مورد بقیه ماجراهایی که اینجا نگفته، یکی و یکی هم در مورد روابطش با آقای خامنه‌ای و نگاهش به خامنه‌ای، چون این مشاور امنیتی آقای موسوی بوده و طبعا از تنش‌هایی که بین موسوی و خامنه‌ای بوده از یک منظر ویژه‌ای اطلاع داشته. اون هنوز نمیدونم هرگز به دست کسی برسه یا نه. جالب اینه که اینو گذاشتن در آپارات و در ظرف چند ساعت تصمیم گرفتن که این خیلی زیاد شاگردی داره، سعی کردن از تمام جاهایی که پخش شده بود از یوتیوب و آپارات همه اینو برش داشتن و تنها جایی که الان میشه پیداش کرد تو تلگرام بعضی از دوستان اونجا گذاشتن. و من واقعا توصیه میکنم هر کسی میخواد ببینه تصمیم گیری در ایران چجوری انجام میشد و چقدر ریاکاری وجود داشت. یادتون باشه این زمانیه که اینا تندترین شعارها رو علیه آمریکا و اسرائیل میدادن و داشتن از آمریکا و اسرائیل اسلحه میخریدن. البته دوباره این آقای کنگلو هی سعی میکنه بگه که نه، اینکه اسرائیل در این ماجرا درگیر بود اینا تبلیغات کاگبه است، ما داشتیم مستقیم از آمریکا می‌خریدیم. ولی بدون شک اسرائیل اصلا فعال آغازگر مهم به این ماجرا بوده و این سعی میکنه بگی که اونو چیز نکنید. اون مصاحبه‌گر خب مطلع خونده، هی میگه نه بابا اسرائیل اینجا درگیر بودن، اینا از خود اسرائیل اومد. میگه نه اینو کاگبه گفته. خیلی خیلی گویاست از نحوه تصمیم گیری، فضای مافیایی که در این رژیم وجود داره و ریایی که وجود داره. درست همون زمانی که تو جاده های تهران میگفتن قزوین 100 کیلومتر، قدس 2000 کیلومتر، در همون زمان داشتن مذاکره میکردن با اسرائیلی ها و با آمریکایی ها برای اینکه اسلحه بخره. من خوشحالم که اون اسلحه خریدن، ملت ایران رو از جان از صدام نجات دادن. ولی بعد در همه این سالها دوباره توی یه مقطعی طرف میگه که ما هی در تبلیغاتمون، منظورش آقای خامنه‌ایه، هی در تبلیغاتمون میگیم ما یک تنه در مقابل عراق واستادیم، همه به عراقیا داشتن کمک میکردن. نه، در این زمان آمریکا داشت به ما کمک میکرد، شوروی داشت کمک میکرد، فرانسه داشت کمک میکرد، انگلیس داشت کمک میکرد. یعنی تمام این تبلیغات ریایی اینها رو خیلی با جزئیات جالبی برملا میکنه. جالبه آقای دکتر میلانی، خود این کنگلو از کجا آمده بود؟ یعنی اونم آغاز کارش از کجا؟ این دوباره اونم خیلی جالبه. ببینید این جزء یک گروه به اصطلاح عج بوده، اینا یک دو تا از این گروه های تروریست اسلامی بودن. شهر میده که اینا گروهی بودن که رفتن اون رستوران خانسالار رو بمب گذاشتن و چند ده نفر رو کشتن. و توضیح میده که در اون زمان، اینا زمان قبل از انقلابه، نشون میده که اینا چجوری شبکهشون کار میکرده، چجوری عضوگیری میکردن، چجوری در ورامین فعالیت میکردن، چجوری در اون زمان برای اینکه اجازه در مورد این کارا بگیرن میرفتن با بهشتی به عنوان نماینده خمینی در ایران مذاکره میکردن، اجازه ازش میخواستن. یعنی اون شبکه‌ای که یکی دو بار با هم صحبت کردیم، من واقعا فکر می‌کنم یکی از ابعاد ناشناخته تاریخ ما این شبکه اسلامی است که اینها ایجاد کردند در دوران شاه بدون توجه کافی ساواک. در اینکه ساواک فکر می‌کرد اینا با چپ دارن مبارزه می‌کنن، بذار کاراشون رو بکنن. یعنی گسترش شبکه تشیع در 15 20 سال آخر دوران شاه شگفت انگیز دیگه، واقعا ابعادش خیلی
شگفت انگیزه. و بعدم جریانات فکری، میدونی، از فردید بگیرید تا نراقی بگیرید تا آل احمد بگیرید، اینها می آمدن کمک میکردن. من اون مصاحبه هایی که شما کردید با اینها یادم میاد، بعدم چند سال اخیر دوباره تیکایش رو دیدم، واقعا گویای یک حرکتی است که داره اونجا صورت میگیره. اینا جز اون گروه بودن و بعد بحثایی که میشه بینشون، یعنی واقعا میدونید، این که بریم مثلا یه دختری رو پیدا کنیم بیاریم لباس غیر اسلامی بپوشه برای اینکه بتونیم بریم تو اون رستوران خودمون رو جا بزنیم و بتونیم بمب بگذاریم، از اونجا میاد و بعد شروع میکنه به همین کارهای جاسوسی کردن، به قول خودش شروع میکنه به کارهای اطلاعاتی کردن. خیلی زود میره با مدنی، میره در واقع کنار مدنی شروع میکنه با او فعالیت کردن، بعد توصیف میکنه که چطور میره در نوار مرزی آماده سازی بکنه روستاهای دم مرز رو برای مقابله. میگه در اون زمان ما اطلاع داشتیم، این دوباره خیلی جالبه، میگه ما در اون زمان اطلاع داشتیم که عراق داره با کمک شوروی نیروهاش رو دم بکنه. در همون زمان ما میدونیم که آمریکایی‌ها داشتن به ایران تصاویر به اصطلاح ماهواره‌ای نشون میدادن که عراق داره اونجا نیرو مستقر میکنه. آمریکایی‌ها بهشون پیشنهاد میکنن ما به شما میتونیم کمک بکنیم. اینها به جای اینکه این کمک از آمریکا بگیرن، رفتن گروگان گرفتن سفارت آمریکا رو، رفتن گروگان گرفتن سفارت آمریکا رو نگه داشتن برای 444 روز و اون بلایی که بر سر ملت ایران آمد، بلایی که بر سر عراق اومد نتیجه اون 8 سال جنگ، جنگ ویرانگر، بخشیش نتیجه این بیکفایتیه. توضیح میده که مثلا عراق میاد در قبل از جنگ چند بمب در خوزستان میگذارن، این میگه که عراقی‌ها کمک کردن. بعد میگه ما گفتیم که شما برای ما بمب میذارین، برای هم بمبی که بذاریم ما 100 تا برای شما بمب میذاریم. میگه ما 1000 تا بمب تو عراق خواهیم گذاشت و از شیعیان عراق استفاده کردیم و شروع کردیم این بمب گذاری ها رو کردن. یعنی ابعاد این ماجرا و اینکه چطور اینها فعالی، این شخص تو این ماجرا بود تا اینکه موسوی میخوادش و میگه تو بیا بشو مشاور امنیت من. و در زمان موسوی این خیلی نزدیک با موسوی بوده، موسوی نخست وزیر نزدیک با موسوی بوده، مشاور امنیتی او بوده و تمام این کارهای اطلاعاتی اونها رو این میکرده، از جمله میاد وصل میشه به آمریکایی‌ها. و جزئیاتی که در این ماجرا میگه خیلی خیلی جالبه. بعضی از اون جزئیات میگم قبلا مثلا تو تاور ریپورت و اینا بود، ولی روایت ایرانیش رو این با یک شرح‌های دقیق‌تری ارائه میکنه. آخه اینجا چه میدانی؟ مثل همیشه بسیار آموزنده. سپاسگزارم از حضور شما. اگه اجازه بدید سه شنبه آینده گفتگو با شما رو پی بگیریم. مبحث فوق‌العاده مهمی است، همینم به نظرم تاریخ سازه و در این حال داره خط و خطوط آینده رو به ما نشون میده. امیدوارم از این دهلیز سیاه و تاریک عبور بکنیم. غلظت سیاسی، غلظت سیاهی هم خیلی دیگه رفته بالا، مطمئن باشید پس از اون روشنایی است. ممنون آقای دکتر میلانی عزیز، خیلی محبت کردید، خیلی آموختیم. تا گفتگوی دیگر، موافقی سه شنبه آینده دکتر میلانی؟ حتما باشید. ممنون، تشکر میکنم. خب جناب عزیز سپاسگزارم.